من ماندم تنهای تنها، من ماندم تنها میان سیل غم. زازو یکم سر حال بیار. چرا اینقدر غمگین؟ یه آواز شاد بخون. نه این قرارمون نبود. نه هر آوازی بجز این. دنیا دیگه مثل تو نداره، دین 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 نداره، نمیتونه بیاره، دین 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 هیچکی مثل تو نمیتونه. هرگز برای موفاسا از این کارا نمی کردم. تو چی گفتی؟ هیچی نگفتم. تو قانونو میدونی، هرگز و هیچ وقت حق نداری این اسمو جلوی من بیاری. من سلطانم. بله سرورم، شما سلطان هستید. خب من فقط ذکر کردم تا تفاوت‌های مدیریتی سلطنت شما رو روشن کنم. هی رئیس، این دفعه دیگه چیه؟ باید با هم یه صحبتی بکنیم. من حرف میزنم اسکار، دیگه نه آب داریم نه غذا. آره وقت شامه، اما کوفتم نداریم که بخوریم. چند بار بگم شکار وظیفه شیرای ماده است رفقا. به وظیفه‌شون من نکردن. خب زازو رو بخوریم. شما که نمیخواین منو بخورین. گوشت من خیلی سفت و بدبو و کپک. زازو چرا نگو، فقط یکم ادویه لازم داره. من فکر می‌کردم دوران سلطنت موفاسا بعده. تو چی گفتی؟ گفتم گفتم پرپسار. خوبه، حالا برین بیرون. ولی ما هنوز گرسنه‌ایم. بیرون!